گر بمیرم در غریبی تاجیکستانم برید، با دعای خیر و با آیات قرآنم برید. کرده از خاطر پریشانم غریبی سالها، بعد مرگم سوی خیشانی پریشانم برید. من برای رزق پاک و پاره نان آمدم، سوی اهل خاندان با پاره نانم برید. یا به حصار و بدخشان یا کوهستانم برید، یا به شهر دوشنبه یا به کلابم برید، یا به شهر اسفاره پنجکیت بوستانم برید. در غریبی جسم و جانم سخت رنجید التماس، بعد مرگم کنج خاکی تاجیکستانم برید. هر کجای می توانیدم گذارید در وطن، گر مرا انسان بدانید تاجیکستانم برید.